به یه اپیزود دیگه از مجموعه افسانه‌های بیدل. من میلادم به همراه امید و مرضیه کنار شما هستیم که توی این اپیزود در مورد 2 داستانک صحبت کنیم استثناً. حالا بذار بچه‌ها سلام کنن بعد توضیح میدیم بهتون. سلام بچه‌ها. سلام، منم امیدم، خوش اومدین. سلام، منم مرضیم و خوشحالم که یه بار دیگه تو دنیای جادوگری باشم. خوش اومدید و اول از همه اینو توضیح بدم بهتون که استثناً این اپیزود اختصاص پیدا کرده به 2 داستانکی که خانم رولینگ منتشر کردن. داستانک اصلی زندان آزکابان هستش و داستانک دومی که بهش قراره توی این اپیزود بررسیش کنیم دمنتورها هستش. دلیل اینکه این 2 داستانک رو داریم با هم دیگه ادغام میکنیم اینه که داستان دمنتورها 4 خط بیشتر نیست و حقیقت دیدیم که بهتره که دمنتورها رو بیاریم کنار آزکابان یکیش کنیم و به صورت کلی در موردشون صحبت کنیم که مبحث هم کلی تر بشه. آزکابان از قرن 15 میلادی وجود داشته و در ابتدا اصلاً یک زندان نبود. این جزیره واقع در دریای شمال که اولین دژ بر روی آن ساخته شد، هرگز در هیچ نقشه‌ای، چه نقشه ماگلی چه نقشه جادوگری، نیامده و مردم بر این باورند که این قلعه به وسیله جادو ساخته یا بزرگتر شده است. دژ این جزیره اصالتاً محل سکونت جادوگری تقریباً ناشناس بود که خود را اکریزیدیس می‌نامید. اکریزیدیس که از قرار معلوم بسیار قدرتمند بود، اما ملیتش مشخص نیست، به باور بسیاری از مردم دیوانه بود و بدترین نوع جادوهای سیاه را به کار می‌برد. او که به تنهایی در میان اقیانوس زندگی می‌کرد، دریانوردان ماگل را ظاهراً برای لذت شخصی به دام می‌انداخت، شکنجه می‌کرد و می‌کشت و تنها پس از اینکه مرد و افسونهای پنهانسازی که اجرا کرده بود باطل شدند، وزارت جادو به وجود این دژ و جزیره پی برد. افرادی که برای بازرسی وارد دژ شده بودند، پس از بازگشت حاضر نشدند در مورد چیزهایی که آنجا دیده بودند صحبت کنند. اما کمترین وجه ترسناک این دژ این بود که آنجا پر از دمنتور بود. بسیاری از مسئولان معتقد بودند که آزکابان یک مکان اهریمنی است و بهترین کار این است که نابود شود. بقیه افراد از این می‌ترسیدند که دمنتورهایی که آنجا را گرفته بودند، اگر خانه‌شان نابود شود چه اتفاقی برایشان خواهد افتاد. این موجودات در همان زمان هم قدرتمند بودند و کشتن آنها غیر ممکن بود. به همین دلیل بسیاری از این می‌ترسیدند که اگر زیستگاه آنها را که ظاهراً محل رشدشان بود از آنها بگیرند، ممکن است دست به انتقام وحشتناکی بزنند. به نظر می‌رسید حتی دیوارهای آن ساختمان هم غرق در درد و فلاکت شده بود و دمنتورها به آن وابسته شده بودند. متخصصانی که روی ساختمان‌هایی که با جادوی سیاه یا اطراف آن ساخته شده بودند مطالعاتی داشتند، ادعا می‌کردند که خود آزکابان ممکن است از هر کسی که دست به تخریب آن بزند انتقام بگیرد. بنابراین دژ سالهای متمادی رها شد و تبدیل به محلی برای رشد روزافزون دمنتورها شد. بعد از اینکه قانون بین المللی رازداری تصویب شد، وزارت جادو احساس کرد زندانهای جادوگری کوچکی که اینجا و آنجا در شهرها و روستاهای کوچک کشور وجود دارند، از نظر امنیتی خطرناک محسوب می‌شوند. زیرا تلاش ساحره‌ها و جادوگران زندانی برای فرار معمولاً منجر به سر و صداها، بوها و رقص نورهای ناخواسته‌ای می‌شد. تصمیم گرفته شد که یک ساختمان مخصوص زندان در یکی از جزایر مجمع الجزایر هبرید احداث شود. و وقتی دمکلیز راول به مقام وزارت رسید، نقشه‌های این ساختمان طراحی شده بود. خب این داستان بلندیه، برای همین بخشی از اون رو با صدای مرضی عزیز شنیدین. برین کاملش رو توی سایت مرکز دنیای جادوگری بخونین، جزئیات زیادی داره. از اون داستان هست که توش شوخی و طنزم زیاد نداره، اصلا نداره، چون خیلی پدیده ترسناکی رو میخواد معرفی کنه. زندانی که اصلا نه رو نقشه‌های ماگلی هست نه رو نقشه‌های جادوگری.
اون دیوانه هم که درستش کردم خیلی آدم عجیب غریبی بوده. اما یه جوری مونده بودن با اینجا چیکار کنن، گفتن خب دیگه بکنیمش زندان دیگه. نحوه فکر کنم تولید مثل این دمنتورا هم لونش همینجاست. قبلا در توش باش تو فکرش بودیم تو لوموس که اینا کجا به وجود میان. هم پشمشتای زندان کارشونو میکنه گویا. آره خیلی مثلا دغدغه بوده، انگار که مثلا دیگه هیچ جایی در جهان وجود نداره، همین یه جزیره مونده. مثلا دغدغه جادوگرا شده بوده ما با این چی کار کنیم. خب حالا ولش کن، رهاش کن، برو دنبال زندگیت. ازن چرا اینقدر دغدغه داشتین؟ خیلی هم پیچیده کردن ماجرا رو. ببخشید دغدغش به خاطر این بوده که از فرار دمنتورها به شهر میترسیدن دیگه، یعنی بیاد دمنتورها جذب جامعه بشن، اینا یه خوراکی لازم دارن، گفتن خب پس ما اینجا رو زندان کنیم که اینا خوراکشون همونجا بمونه. موضوع اینه هم کسی که اینجا رو ساخته واقعا یه آدم روانی بوده و هم وزیر سحر و جادویی که اولین بار جواز اینو داده که اونجا تبدیل به زندان جادوگر رو بشه خیلی آدم روانی بوده. یعنی قشنگ اومده گفته آقا اینا رو همه رو بریزید اونجا، همین دمنتورها یه عشق حالی میکنن، هم خیالمون راحته. و خب عاقبت درست حسابی هم نداشته دیگه، چون تو همین داستان هم اشاره کرده هر کسی که یک بار رفته و شرایط رو توی اونجا دیده وحشتناک تحت تاثیر قرار گرفته. اینقدر شرایط اونجا افتضاح هستش. بعد اصلا خیلی هم چیز نیست، یعنی شما حساب کن که آدم خوب از اونجا در رفته، آدم مریض بد از اونجا در رفته، یک عده آدم بد از اونجا در رفتن. یعنی انقدی هم که ادعاشون میشده امن نبوده. فکر کنم قبلا کسی تلاش نمیکرده از اونجا در بره. همین دیگه موضوع میدونی اون گیاسیه که اون ناامیدی هستش که دمنتورها تزریق میکردن به زندانی ها. یعنی دیگه طرف امیدی برای فرار کردن نداشته، چون در واقع اون چیزی که باعث میشه یک آدم حالا چه گناهکار چه بیگناه بخواد از زندانی که درونش هست فرار کنه امید هستش. البته امید ما نه، منظورم امید شما نه. من که میگن دمنتور انقدر زندان میدونی اصلا برات خیلی خوب نیستش که انقدر زندانی دنبالت باشن که بخوام فرار کنن. آره عاقبت خوبی نداره. بعد خونه که به من چیز بشن. ولی خب آخه متد متفاوتی توی زندانی کردن بوده دیگه، یعنی اصلا اون شیوه کلاسیک زندان نیستش دیگه. بله. شاید یه جورایی فکر راههای فرارش رو از طرق مختلف نکرده بودن که البته حالا فکرش هم میکردن کار خاصی نمیتونستن بکنن، چون فکر کنم آدم عادی نتونه کنار اون دمنتورا نگهبانی بده، چه میدونم سرویسی بده. که خب خیلی برای من تو این داستان سوال وجود داره. یکیش اینه که غذای زندانی‌ها چیکار میکنن؟ دمنتورها یا آشپزی میکنن و به زندانی‌ها غذا میدن؟ فکر کنم مثلا اینجوری شنلشو میده بالا وای گاز برای زندانی‌ها نیمرو درست میکنه. مثلا امروز پوره سیب زمینی، دوباره اون شنله رو میده بالا سیب زمینی میکوبه. بعد کلاه آشپزی میذارن، مثلا توالتو کی میشوره؟ آره توالت که ندارن، احتمالاً به شکل جادویی ارسال میشه دیگه. شاید مثلا وزارتخونه روزانه یک مقداری غذا رو به شکل جادویی میفرسته به اون زندان. منطقی این شکلی؟ منم میتونم این فرضیه رو بیشتر قبول کنم، چون عملاً روی این چیزا نمیشه روی دمنتورها حساب کرد، با توجه به اینکه اصلا اوورده شده که هیچ گونه انسانی در اونجا به عنوان عوامل و خدمه مشغول نیستش. یعنی بالکل اونجا یا زندانی هستن یا دمنتورها، هیچ گونه انسان دیگری وجود نداره اونجا. یه احتمال دیگه‌ش اینه که از خود زندانی‌ها مثلا کار خدماتی هم بکنن دیگه. از اون سوالای خشایاری پرسیدم. آره این هم میشه. بیشتر خب الان ولی نکته اساسی آره
حیف بود ولی یادشو نکنیم که الان نیست. بله. حلول کردش این اپیزود دیگه. یکی از ولی نکته‌های مهمی که من بعد از خوندن این داستان بهش برخوردم و طی خوندن کتاب‌ها هم بهش برمیخورم اینه که خب ما میدونیم که بعد از جنگ ولدمورت این زندان منحل میشه. بله. خب الان مسئله اینه اگه الان یه راهکاری برای دمنتورا دارن چرا اون موقع نداشتن؟ اگه الان یه کاری کردن که بتونن کنترلشون کنن چرا قبل همون کارو نکردن ببندن؟ منم به این فکر کردم. این داستان بیشتر برای من سوال واقعا به وجود آورد تا اینکه سوالی رو جواب بده. خیلی باید بیشتر از این طولانی تر باشه. خیلی واسم سوال به وجود آوردش این داستان. ولی یه چیز جالبی که هستش اینه که حداقل ما توی این داستان فهمیدیم که وزارت سحر و جادو یک دپارتمانی داره که مختص دمنتورها هستش که متخصصینی در اونجا وجود دارن که روی دمنتورها دارن تحقیق میکنن. بعد از اون یه سوال دیگه ای که واسه خود من خیلی خیلی واضحه اینه که اصلا شکل این دژ چه شکلیه. یعنی من خیلی دوست داشتم بدونم که اصلا این دژ چه شکلیه، چون روی کتاب نسخه بزرگسال بلومزبری، نسخه کتاب سوم نسخه بزرگسال انتشارات بلومزبری به صورت مربع یا مستطیل هستش، ولی توی فیلم ها غالبا به شکل یک مثلث این به تصویر کشیده شده. کما اینکه چند وقت پیش فکر میکنم حدود 3-4 هفته پیش بودش، حسین غریبی عزیز یه عکسی تو گروه ما گذاشتش که توضیح داده بود، یه تاریخچه مختصری به صورت گرافیکی و تصویری از این زندان بود و توی اون مال خود سایت ویزاردینگ ورلد هم بودش، یعنی تصویر رسمی بودش که وبسایت خود رولینگ منتشر کرده بود. توی اون به شکل استوانه بود، یعنی یک برج درازی بود که رفته بود بالا و حالا طبقه‌های بالاترش امنیتی بود. جان من یه نکته هم راجع به شکلش دارم، اینکه نمادهای هندسی هر کدوم میتونن یک معنی داشته باشن دیگه. میدونیم که هرچی نمادها گوشه داشته باشن خشن‌ترن، خشونت بیشتری، و هرچی این زاویه ها بسته باشه باز داره خشونت بیشتری رو نشون میده. مثلا فکر میکنم دلیل انتخاب مثلث برای فیلم ها همینه که ما با 3 زاویه تیز روبرویم، یک بار این شکلی داره، ولی در عین حال دایره میدونیم کامل ترین شکل هندسیه و شاید به نوعی اون مفهوم سرگردونی هم داره دیگه. اینها از هر جایی که شروع کنن دوباره برمیگردن همون جای اولشون. آره، و نوشته با جادو هم مردم بر این باورن که بزرگتر شده. حالا یه طرح جلد ایتالیایی هم هست، اونم آسکابان روشه، اونم خیلی قشنگه، اونم خیلی جذابیه و دید متفاوت هنرمنده، حالا هر کی طرحی کشیده. آره. یه سوالی که من از شما دارم این که برداشت شما مثل من این بود که ممکنه این محل خودش باعث به وجود اومدن دمنتورا شده باشه در مرحله اول. من اتفاقا میخواستم اصلا به این موضوع اشاره کنم که اولین بار که من این داستان رو خوندم فکر میکردم که دمنتورها همون دریانوردهایی هستن که این آقای اکرزدیس میگرفته و شکنجهشون میداده و از فرط شکنجه و عذاب اینا تبدیل به دمنتور شدن. اولین باری که خوندم یک همچین برداشتی کردم. البته خب اون ماجرای اورک ها و الف های کتاب سیلماریلیون هم توی این برداشت شخصی من بی تأثیر نبوده حقیقت که مورگوث هم الف ها رو میگرفته انقدر شکنجه میکرده اون الف ها تبدیل به اورک شدن در وهله اول. من یک همچین برداشتی کردم اولین بار، ولی قبل از ضبط که دوباره خوندم
حقیقت دیدم که خب یک جورایی مبهمه، نمیشه چنین برداشتی رو کرد. آره به هر حال موجوداتی هم هستن که کشتنشون غیر ممکنه، این خودش چیز عجیب تری به داستان اضافه میکنه. حقیقتش منم وقتی میخوندم با توجه به این جمله که کشتنشون غیر ممکنه به این فکر کردم که فقط چیزی که از قبل مرده دوباره نمیمیره. به خاطر همین به این فکر کردم که احتمال داره ارواحی باشن که در اوج ناامیدی تبدیل به این موجودات شدن و برای همین امید میخورن، یعنی امید رو از بین میبرن. اینم من این شکلی بهش فکر کردم. جالبی بود به نظرم. آره. و خب شاید چون اشاره شده دیگه طلسم های مخفی سازی زیادی و این آقای اکرزیدیس اجرا کرده بوده روی این دژ و جزیره، شاید به قدری این افسونها پیچیده و قوی بوده که حتی ارواح هم نمیتونستن از این جزیره خارج بشن و خب طرف مرده به امید این که از این جزیره بره دیگه، به هر حال بعد از مرگ از اینجا راحت شه، باز دیده که توی این جزیره حبسه و خیلی جالب بود به نظرم، خیلی نقطه دید جالبی بودش. یه وجه خشونت آمیز دیگه داستانم اینه که حالا اون دیوانه که این مثلا محلو به وجود آورده به کنار 2 وزیر سحر و جادو رسما میشه گفت به اون از نظر دیوانگی نزدیک بودن که تصمیم گرفتن اینجا رو به عنوان زندان استفاده کنن که اتفاقا یکیشون هم آقای پارکینسون بوده که از احتمالاً از اجداد دختر اسلیترینی باشه. بله پنزی. و آره یه جوری مثل زمان گذشته حالا ماگل ها ماها خودمون که مجازات های قانونی یا حالت های سادیستی و خیلی بیرحمانه داشته و کارهای عجیب غریبی میکردن، جادوگرام همچین گذشته‌ای دارن که حالا مثلا با اومدن اون وزیر سحر و جادوی جدیدتر شکلبولت تصمیم گرفتن از این روش‌ها کنار گیری کنن، یکم عدالت رو مثلا شاید نهادینه تر کردن، یکم به حقوق خودشون بیشتر احترام گذاشتن دیگه، از اون روش‌های عجیب غریب برای زندانیاشون استفاده نکردن. این پیشرفت جامعه هم که حالا تو این داستان اینجوری مشخصه، این خیلی جالبه نکات اینجوریش. میدونی امید، به نظر من چند تا اتفاق دست به دست هم میده که با پیشنهاد و تصمیمی که کینگزلی شکلبولت میگیره مخالفتی نمیشه. اولا که ما توی بین سال 1900 نه اصلا قبلتر میشه، یعنی ما توی 30 سال گذشته آزکابان اگه بخوایم در نظر بگیریم میبینیم که یک بار بارتی کراچ جونیور از اونجا فرار میکنه، حالا به شکل تغییر شکلی که با مادرش انجام میدن این اتفاق میفته. از اون مبتکرانه تر فراری بوده که سیریوس بلک کرده و به شکل انیماگوس در میاد و از اونجا فرار میکنه. بعد از سیریوس 1-2 سال بعد ما پشت سر هم 2 فرار دست جمعی از آزکابان داشتیم و بعد از اون متحد شدن دمنتورها با ولدمورت برای جامعه جادوگری بریتانیا مسجل میشه و فی‌الواقع این باعث میشه که تمام اینا باعث میشه تمام اون هشدارهایی که آدم‌هایی مثل آلبوس دامبلدور به مقامات میدادن درباره این که این موجودات جدا از این که خبیث هستن غیر قابل اعتماد هستن هم ثابت بشه. و بعد از تمام این ماجراها وقتی شکلبولت میادش و این پیشنهادو مطرح میکنه، من فکر میکنم که استقبال زیادی میشه. منتها به قول تو یه سوال بزرگتری پیش میادش اینجا که اینکه اصلا این دمنتورها چی شدن؟ الان اینا از جزیره رانده شدن، چه اتفاقی براشون افتاده؟ آیا سرگردان هستن بین ماها؟ رولینگ عمدن اینجوری کرده؟
آیا تونستن افسونی پیدا کنن که کنترلشون کنه؟ آره. این که نمیمیرن اتفاق عجیبیه، ولی شاید واقعا کنار هم نگه داشتنشون در نهایت منجر به این بشه که به جون هم بیفتن و بین برن. نمیدونم، شاید یک همچین گزینه‌ای وجود داشته باشه. عجیبه دیگه. خب اگه غذا نخورن چی؟ اگه سالهای سال هیچی نخورن چی؟ همین. بله. هر حال یه دوره خاص و شاید هم طولانی بوده که اونجا زندان نبوده دیگه. اینجوری هم مثل این که نبوده به هر حال که دمنتور حالا ول باشن تو جامعه. میدونم خودم اول گفتم اینا از ترس اینجا رو زندان کردن، ولی خب جزئیاتش واقعا معلوم نیست. بهونه بوده دیگه. اون که به نظر من این بیشتری منطقی تره. آره این که وزرای سحر و جادوی متمادی، چندین وزیر سحر و جادو این نظر رو میدادن که خب ما اگه زندانی ها رو از آزکابان منتقل بدیم، این دمنتورها روح ندارن بخورن، میان سراغ شما. من فکر میکنم این نوعی بهونه بوده برای این وزرا که بگم با ولکام این زندانی ها میرن اونجا، فرار هم نمی کنن، ما هم خیالمون راحته، حالا اون دمنتورها هم یه دوتا نوکی میگیرن دیگه از این زندانی ها، حالا بده بره. یه همچین حالتی بوده. آره دیگه، یه جور ترسوندن جامعه برای حالا اهداف خودشون. حالا میتونه اصلا هدف سیاسی هم داشته باشن که بخوان اونجا رو عنوان یه زندان امنیتی داشته باشن. چون خودش هم که حالا رولینگ نظرش رو نوشته، کلا ایدهش پیش زمینش سیاسی بوده دیگه در مورد همین زندان. 100% منطقی تره به نظرم که گفتی. من یه سوال بپرسم از خودمون دیگه. تا حالا زندان دیدین؟ داخل یک زندان رو؟ نه. چیز رو دیدم فقط. ارگ کریم خان رو دیدم که میدونم در گذشته زندان بوده. در شیراز. اون رو دیدم. من حقیقا منم ندیدم. منم مثل امید تجربهش، یعنی نه این موزه عبرتی که حالا الان اسمش رو گذاشتن، اون رو هم که دیدم. آره سابقا زندان ساواک بوده و حالا زندان هارون الرشید هستش توی استان سمت مشهد که اونم رد شدم ولی وای نستادم ببینم. و همین جایی که تا الان اشاره کردی من از یه ارگ کریم خان رو هیچ کدوم رو ندیدم و حقیقت نمیتونم تصوری داشته باشم از درون یک زندان که به چه شکل هستش یا به چه شکل بوده سابقا روزگاران گذشته. ولی همیشه وقتی به این مفهوم فکر میکنم، به مفهوم زندان فکر میکنم که دلگیرترین جای دنیاست، چرا که دیوارهای این مکانها سرشار از درد دل آدمهایی هستش که توی اون سلول ها زندانی بودن. و حالا توی این داستانک هم به یک جور دیگری خانم رولینگ اشاره کرده بود که حتی دیوارهای این ساختمان آزکابان هم غمی را تو خودشون دارند. و واقعا من همیشه از تصورم از یک زندان اینه که دیوارهایی وجود داره که سرشار از غم آدمهایی هستش که عمری و بین اون آجرها گذروندن و خیلی دردناکه باسم. و این توضیحی هم که در پایان خود خانم رولینگ داده ماجرا رو بدتر میکنه. آره خب مخصوصا اگه زندان با اهداف سیاسی حالا بیشتر برپا شده باشه دیگه، حالا همه چی حالا بستگی شاید به جرم داشته باشه، ولی خب کلا مفهوم زندان توی حالا دنیای جادوگری خیلی جالب و عجیبه، مخصوصا به خاطر اینکه در واقع بر اساس ناامیدی دارن مجازات میشن دیگه، تنبیه میشن یه جورایی. یعنی اون همون چیزی که اول گفتیم به مفهوم کلاسیک زندان و میله و چیزی وجود نداره، همین ناامیدی مفرطیه که اینا دارن و اون داره عذابشون میده و نابودشون میکنه. چند تا
نکته کوچیک بگم در مورد زندان. من هم اون چیزی که امروزه به عنوان موزه عبرته، انگار هم که اون رو دیدم یک بار توی مدرسه، ارگ کریم خان رو دیدم و یک بار توی ترکیه توی اون کاخ مشهور توپقاپی اتاقهایی رو دیدم که زندان شاهزاده هایی بوده که زنده مونده بودن ولی از ترس اینکه حکومت رو از پادشاه بگیرن از بدو تولد در این اتاقها حبس می شدن تا زمان مرگ. اون هم به نوعی زندان بزک شده است دیگه. همونا رو دیدم و الان وسط حرف هامون یاد یه سری ابیات توی شعر فارسی افتادم. ما اصلا یک سبکی در شعر فارسی داریم اسم حبسیه که شاعران وصف حال زندانشون رو توضیح میدن و خب بهترین شاعر حبسیه سرا هم مسعود سعد سلمانه. خاقانی اگه اشتباه نکنم توی اشعار مسعود سعد سلمانی میخواستم بگم خاقانی هم داره، به خاطر اینکه دقیق به خاطر نمیارم که توی شعر کدومه، ولی حدس میزنم که مال مسعود سعد. توی یکی از توصیفاتش این توی زندانه روی سقف دریچه است و این دریچه یک آهنی داره شکل صلیب و این نور رو از اونجا میبینه و داره توضیح میده از حالش که چه حسی داره. و اصلا این مفهوم حبس شدن توی زندان، این که تو هیچ امیدی نداشته باشی، هیچ چیز نداشته باشی، رو در ادبیات ما هم از قدیم هست. فکر میکنم احتمالاً توی ادبیات کشورهای دیگه هم هست قطعا. و خیلی چیز غریبیه و اینجا هم داریم به شکل میبینیمش دیگه که چقدر ترسناکه این که آدم‌هایی که توی زندان بودن احتمالاً هیچ امیدی نداشتن و شاید اومده از همین استفاده کرده دیگه. البته این که قدیم در زمانهای گذشته عمدتاً زندانها رو به شکل سیاهچال درست میکردن، یعنی زیر زمین درون تاریکی بدون نور درست میکردن، هم میتونه دوباره این یأس و ناامیدی رو تقویت کنه دیگه. حالا فکر کنم جاش باشه که به یه زندان دیگه توی دنیای جادوگری هم اشاره کنیم. زندانی که توی اسرار دامبلدور دیدیم، یه زندان به همون اندازه شاید عجیب غریب، وحشیانه، ترسناک. اصلا اون کسی که میره اونجا بازدیده زندانی هم زنده بر نمیگرده، چه برسه به خود زندانی دیگه. اصلا چقدر اینا خشنن جادوگری. یه چیز جالبی که واسه من داشت، میدونی چی بود؟ همین زندانی که گفتی، این که وقتی برادر نیوت اونجا زندانی میشه و دامبلدور میاد میگه که بردنش فلانجا، نیوت تعجب میگه بابا اونجا که بسته شده بود و دامبلدور میگه گویا یواشکی دوباره بازش کردن. یعنی این که ببین اون زندان یک زمانی مثل آزکابان زندانی بوده که حالا تو آلمان جادوگرهای زندانی رو اونجا حبس میکردن، بعد حالا یه آدمی پیدا میشه اونجا رو تعطیل میکنه، میگه آقا نه اینجا مثلا مکان فلان و بهمان و غیره و ذالکیه، بسته میشه اونجا. بعد یه آدم سادیسمی دیگری وزیر سحر و جادو آلمان میشه و اونجا رو دوباره باز کرده و این اصلا ماجرا رو خیلی بدتر میکنه. اسمش هم اسم زندانه حالا سخته، احتمالاً هم دارم اشتباه میگم، ارکستگ آلمانیه دیگه، حالا نمیدونم. آره ولی همچین چیزی ارکستگ. آره حالا دوستان آلمانی دیگه تلفظ میشه. آره دوستانی که آلمانی بلد هستن ما رو به بزرگی خودشون ببخشن و اسم درستش رو برامون کامنت بذارن. ولی حالا امید، الان تو به این زندانی که توی آلمان هست اشاره کردی، من حقیقت دوست دارم که به یک زندان دیگری هم که میشناسیم هممون اشاره کنم، نورمنگارد که توی اتریشه و جایی که اول سکونتگاه و محل فرماندهی، مقر فرماندهی گلرت گریندلوالد بود و پس از شکست خوردنش همونجا رو تبدیل میکنن به زندانش و توی اون ساختمون زندانیش میکنن و در نهایت هم که به دست تام ریدل یا همون لورد ولدمورت توی همون زندان هم کشته میشه و اینم فکر میکنم که لازم بود بهش اشاره کنیم.
چیزم بودا اون زندانی که فیلچ همیشه تهدید میکرد تو زیر زمین هاگوارتس بچه‌ها رو میبره اونجا نگه میداره. آره سیاه‌چال. آره اونم بود، راست میگه. البته هیچ وقت در موردش صحبت نشد. حالا من یه چیز تقریبا بی ربط بگم، من 2 سایت هری پاتری داشتم که بین بچه‌ها شناخته شده است. یکی دمنتور، یکی نورمنگارد بوده. واقعا چرا محج زندان بود، زندانبان بوده رو انتخاب کردم برای اسامی سایتم، نمیدونم چرا واقعا 2 زندانو کردی، 2 زندان و زندانبان کردی، بعد بهت میگن آقای دمنتور، میگی چرا به من میگین آقای دمنتور؟ تازه اون زمان سایت همکارمونم آزکابان داتای آر بود. به به یادش بخیر. خیلی دید به زندگی روشن بوده، امید به آینده زیاد بوده، اصلا روشنایی میدیدی تو افقها، کاملا مشخصه. خیلی امید داشتم. حالا برای مقابله با امثال من باید شکلات خورد بر اساس این داستان، ولی به عنوان مسکن کار میکنه، درمان کوتاه مدته. خیلی جالبه، شکلات خیلی توی داستان هری پاتر پررنگ شده از کتاب سوم به بعد. شکلات حقیقتا من نکته خاصی ندارم بهش اضافه کنم جز اینکه خوشمزه است، منم دوست دارم. من این داستانی رو خوندم چون فرضیه خیلی قوی نیستش، خیلی بهش نمیخوام بپردازم. یک باور باستانی هستش که میگه که یک جادوگر تاریکی به اسم راکزدیان توی قلعه‌ای با دمنتورها زندگی میکرده. عاشق دختری به اسم الیانا میشه که توی یک روستای جادوگر نشین زندگی میکرده. به دمنتورهای خودش دستور میده که تمام روستا رو نابود کنن مگر اینکه این الیانا تسلیم بشه و به نزد اون آورده بشه. بعد از این اتفاق روستایی‌ها شروع میکنن به مقابله کردن با دمنتورها تا اینکه جوانی به اسم ایلیوس که یک جادوگر کوچولو ولی خیلی قوی بوده میاد و پاترونوس رو اختراع میکنه و طریقه استفاده ازش رو به بقیه روستاییان هم یاد میده و اونا به وسیله این پاترونوس ها به این دمنتورها غلبه میکنن و روستاشون رو نجات میدن. این حالا چیزی بود که دوست داشتم اینجا بهش اشاره کنم. احتمال از چیزاست که مال تو بازی‌ها بوده دیگه، نه تو داستان رولینگ که نیست. نه داستان رولینگ نیستش. منم حقیقت منبعش رو الان میگم کجاست. منبعش کتاب واندر بوک آف اسپلز، یعنی کتاب که نیست، بازیه دیگه. واندر بوک آف اسپلز بازی هستش که چند سال پیش برای پلی استیشن طراحی شده بود. این منبع این روایت اون بازی هستش. خلاصه که شکلات بخورین، به قول مرضیه همیشه جواب نمیده ولی بخورین هر وقت که احساس ناسرزندگی کردی. آره زیادم شکلات و بستنی میتونه شما رو سرزنده کنه اگر یه موقع‌هایی حس میکنید حالتون گرفته است و اینا. هورمون شادی و این داستانا واقعا تاثیر داره. به به. آره ولی اگه همیشه حالتون گرفته است باعث دیابت میشه. آره اگه همیشه حالتون گرفته است نه. اون دوای درد شکلات نیستش دیگه، شما باید به چیزای دیگه مراجعه کنید. بله. خب اگه شما جواب سوالای ما رو چیزی به ذهنتون میرسه، ایده‌ای دارین، تئوری خودتون دارین، برامون کامنت بذارین بگین، چون داستان سوال زیاد داشت. حتما توی بحث شرکت کنین، واقعا خودمون دوست داریم بدونیم بعضی از این معماها جوابش چی میتونه باشه. همین، مرسی که تا اینجا دنبال کردین، دمتون گرم. مرسی که تا اینجا با ما بودید و از بین همه این سوالا من خیلی دوست دارم جواباتون رو بخونم که فکر میکنید که بعد از سقوط ولدمورت چه بلایی سر دمنتورا اومد. این جز اون سوالایی که من خیلی دوست دارم نظرات بقیه رو بدونم. بازم ممنونم با ما بودید. بله
نظراتتون رو اگه تو شبکه‌های اجتماعی با هشتگ بیدل بذارین برامون که این زیرم میادش، حالا چه توی توییتر و چه توی سایر شبکه‌های اجتماعی، راحت‌تر میتونیم پیداشون کنیم. و اگر دوباره با همین هشتگ به سوالاتمون تو توییتر جواب بدین خیلی راحت‌تره، میتونیم نظراتتون رو بخونیم و با هم در تعامل باشیم. مرسی و ممنون که تا اینجا همراه ما بودین. تا یه اپیزود دیگه، خداحافظ. خداحافظ. خلاص.